نسائی و بقیه هم روایت کردن دیگه دوستان عزیز. سنن النسائی مال احمد بن شعیب النسائی، دار احیاء التراث العربی ناشر. در سال چی؟ در سالش ننوشتن اینجا. خیلی اینجا دوستان عزیز بریم صفحه 54. روایت 315 به بعد. از این روایت 315 به بعد 315 را ببینید دوستان عزیز. روایت کرده است که از عبدالرحمن ابن ابزا، عن عبدالرحمن ابن ابزا، عبدالله ابن عبدالرحمن از پدرش عبدالرحمن روایت کردن. کنا عند عمر فاتاه رجل، پیش عمر بن خطاب بودیم، پس یک مردی آمد. فقال یا امیر المؤمنین ربما نمکث، خیلی اتفاق میافتد. ربما از برای چیه؟ یعنی زیاد اتفاق میافتد. نمکث الشهرین، 2 ماه میمانیم ولا نجد الماء، آب نمیابیم. عمر چی گفت؟ اما انا فاذا لم اجد الماء فلم اكن اصلي حتى اجد الماء. عمر گفت من باشم تا که آب نیابم من نماز نمیخوانم. بعد همون حرف اما رو که در بقیه کتاب ها دیدید دوستان عزیز، در بقیه کتاب ها دیدید. اینجا صریحه که عمر بن الخطاب میگه که 2 ماه هم آب نیابه نماز نمیخوانه. روایات دوستان عزیز صریحه که عمر بن الخطاب طبق حکم خدا حکم صادر نکرده. طبق حکم خدا حکم صادر نکرده. گفته 2 ماه هم باشد نماز نخوان. گفته نماز نخوان. و این خلاف قرآن کریم، خلاف گفته رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. بلکه من این آیات را برای شما نشان بدهم دوستان عزیز. آیاتی که در قرآن کریم درباره تیمم آمده و روایات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. مثلا در قرآن کریم دوستان عزیز ملاحظه بفرمایید. صلی الله علیه و این قرآن کریم، اینجا بریم دوستان عزیز سوره نساء 85 آیه 43. این سوره النساء آیه 43. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا الا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحدكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. او لامستم النساء، وقتی که این کنایه از چیه؟ لمس نساء یا مس نساء کنایت از جماع هست. و آب نیافتید پس تیمم کنید با خاک پاک. با خاک پاک. این در یک جای قرآن کریم. آیه دیگر دوستان عزیز در سوره مائده آیه 6. این سوره مبارکه مائده آیه 6. آیه 6 بسم الله الرحمن الرحیم. او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. اگر هنگامی که لمس نمودید زنها را، که لمس اینجا کنایه از همونه، از جماع، پس با خاک پاک تیمم بکنید. و این عمر بن الخطاب خلاف حکم خدا حکم داده. گفته نماز نخوان و گفته اگر من باشم اینجا 2 ماه هم آب نیابم اینجا من نماز نمیخوانم. این که خلاف حکم خدا حکم داده، چه از روی جهل باشه، چه از روی تعمد باشه، چه از روی جهل باشه، چه از روی تعمد باشه، هر دویش حکمش چیه؟ حکمش اینه که او فاسقه. از روی جهل باشه خب باید از عالم بپرسی. علما موجودن. امیر المؤمنین علیه السلام اقضاکم علی، خود میگه اقضاکم علی. روایت را نشان داده. چرا از امیر المؤمنین علیه السلام نپرسیدی؟ تو چرا اصلا خلیفه شدی؟ تو که جاهل تیمم بلد نیستی، تو لا مذهب. یک پیش امام اگر تیمم بلد نباشه او رو مردم در مسجد راه نمیدن. تو چطور پیش امامی که تو تیمم بلد نیستی؟ تو اگر اینقدر جاهلی، تو چطور میتونی جانشین رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم باشی؟ این جهلش که خیلی واضح و روشنه که همچین کسی که آیات قرآن کریم را نخوانده بودی. اگر بگید این از روی اجتهاد بوده دوستان عزیز، این که بدتره. این چه اجتهادیه که خلاف قرآن کریم، خلاف سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دوستان. این چه اجتهادیه دوستان عزیز؟ کسی که این اجتهاد مقابل قرآن کریم. قرآن کریم میگه تیمم بکنید، تو میگی من اجتهاد کردم که نماز نخوان.
اگر این با اجتهاد که این نیست. اجتهاد اینه که تو با قرآن و سنت مراجعه بکن و حکم خدا را طبق اون چیزی که خدا و سنت گفته بیان بکن برای مردم. اجتهاد اینه. ما که میدانیم که این اجتهاد چیه. شما کی رو میخواد گول بزنید؟ اجتهادی که مخالف قرآن باشه، اجتهادی که مخالف سنت رسول خدا صلی الله علیه و سلم باشه، او کفره. او کفره. و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الفاسقون. دوستان عزیز، این جماعت دیگر راهی برای این جماعت نمانده. عمر بن الخطاب این را از روی جهل اگر گفته، خلافتش باطله. و تو که جاهل هستی چرا آمدی فتوا دادی؟ قرآن کریم این سوره مبارکه مائده، آیه صفحه 115 آیه 44 رو ببینید. سوره المائده، سوره المائده آیه 44. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون. هر کسی که طبق حکم خدا، طبق اون چیزی که خدا نازل کرده، پیغمبرش صلی الله علیه و آله و سلم بیان کرده، حکم نکند، او کافره. در اینجا باز در آیه بعدش و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون. و هر کسی که طبق حکم خدا حکم نکنه او ظالمه. و من لم يحكم در آیه 47 فرمود و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الفاسقون. و هر کسی که طبق حکم خدا حکم نکند او فاسقه، کافر، ظالم، فاسق. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به عمر تیمم را یاد داد. ببینید دوستان عزیز، من برای شما ثابت میکنم از بخاری که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عمر تیمم را یاد داده. باز هم که تیمم بدل از غسل، این نباشه یاد داده، اما باز همین خلاف حکم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فتوا داد. این کتاب بخاری، خوب ببینید دوستان، صحیح بخاری، صحیح البخاری، محمد علی ابی عبدالله محمد بن اسماعیل البخاری در احیاء تراث العربی نشر نموده، در سال 1422 نشر نموده، در احیاء تراث العربی. اینجا بریم صفحه 86 دوستان عزیز. این صفحه 86 اصل مطلب در اینجا هست، اما اولش روایت در صفحه قبله. باب التیمم ضربتن، روایت 347. در اینجا ببینید دوستان عزیز، همون داستان عماره. فتیمموا صعیدا طیبا. عمار میگوید رفتم، بله، عمار میگوید که ان رسول الله، قول عمار لعمر، ان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بعثنی انا و انت فاجنبت فتمعكت بالصعید. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم من و توی عمر را فرستاد، پس من جنوب شدم، پس خودم را به خاک زدم. فاتینا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فاخبرناه. پس ما یک جای آمدیم. این صریحه که عمار به عمر چی میگوید؟ ما یک جای آمدیم پیش رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و خبر دادیم او را. پس رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم گفت انما کان یکفیک هکذا و مسح وجهه و کفیه واحده. و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم گفت که کافی بود که به چهرهت و به دستت میمالیدی خاک را، و لازم نبود که خودت را به خاک میغلطاندی. فاخبرناه فاتینا رسول الله صلی الله علیه و سلم فاخبرناه. یعنی عمار با عمر یک جا آمده پیش رسول خدا صلی الله علیه و سلم و هر دوشان یک جای. اخبرنا صیغه جمع، ما خبر دادیم، هم عمر خبر داده هم عمار خبر داده. گفته که عمار این کار را کرده، عمر نماز نخوانده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم به عمار چی گفت؟ تیمم را یاد داده، تیمم را یاد داده. لذا دوستان عزیز من، این صریح در این که رسول خدا صلی الله علیه و سلم تیمم را یاد داده به عمر بن الخطاب. و عمر بن الخطاب مخالفا لسنت رسول الله، مخالفتا للقرآن الکریم، اونجا فتوا میدهد که بله شما نماز نخوانید، منم تا 2 ماه نماز آب پیدا نکنم نماز نمیخوانم. دوستان عزیز بیننده، این صریح از روی جهل اگر باشد، اولا جاهل نمیتونه جانشین رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم باشه و واضح روشن، واضح روشن و باید مراجعه میکرد، میپرسید و بدون علم چرا فتوا داد. و ثالثا اون آیاتی که از سوره مائده خواندم و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون الظالمون الفاسقون، علی کل حال برش صادق. و اما اگر از روی اجتهاد بوده، اجتهاد مقابل قرآن کریم، اجتهادی که مقابل سنت صریح رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم باشد، اینجا واضح روشنه که این اجتهادیه که این اجتهادیه که به یک
جو نمیارزه و این اجتهاد باطلیه و این راه به سوی جهنمه. اجتهاد اینه که انسان طبق حکم خدا، طبق حکم پیغمبر حکم را به مردم بیان بکنه، نه طبق مخالف او. خدا گفته تیمم بکن، تو بگو تیمم نکن. خدا بگه نماز بخوان، تو بگو نماز نخوان.